سلام دوستای خوبم. امروز میخوایم با هم دیگه کشیدن ابرو رو تمرین بکنیم. همونطور که میبینید برای کشیدن ابرو بهتره که با یه سایه خیلی ملایم و کمرنگ فرم کلی ابرو رو مشخص بکنیم. یعنی تارهای ابرو رو ما مستقیما روی کاغذ سفید نمیکشیم، بلکه روی یک قسمتی که با سایه ملایم اون رو مشخص کردیم. تارهای ابرو رو بعداً اجرا میکنیم. فقط نکته‌ای که خیلی مهمه اینه که این فرم کمرنگ خاکستری رو طوری بکشید که یک مقدار از اندازه اصلی ابرو باریک‌تر باشه. اگه شما طول ابرو رو در نظر بگیرید، با یک خط کمرنگ من این رو مشخص میکنم و این فاصله رو به 4 قسمت مساوی تقسیم بکنید. به این شکل متوجه میشید که 3 قسمت شیب ابرو به سمت بالا هست و قسمت آخر شیب ابرو به سمت پایینه. یعنی حدوداً روی قسمت 3/4 این خط جهت ابرو عوض میشه. خب حالا شروع میکنیم به کشیدن تارهای ابرو. همونطور که میبینید تارهای ابرو رو به صورت عمودی کشیدنش رو شروع میکنیم و آروم آروم جهتش رو کمی به سمت فرم ابرو میخوابونیم. ببینید هر چقدر ما به سمت انتهای ابرو نزدیکتر میشیم، شیب به این تارهای ابرو هم بیشتر میشه تا جایی که به قسمت 3/4 ابرو که میرسیم کاملا خوابیده و بعد جهتش عوض میشه و به این شکل طراحی میشه. میتونیم با چند تا تار پررنگتر تاکید بیشتری روی تیرگی ابرو داشته باشیم. همونطور که خودتون میدونید ابروها حالتهای مختلفی دارن و ما فقط با خوب دیدن و دقیق نگاه کردن میتونیم اون تفاوت‌ها رو متوجه بشیم و توی کارمون ازش استفاده بکنیم. من الان یه مدل دیگه ابرو میکشم بچه‌ها که یکم با مدل قبلی فرق میکنه. توی مدل قبلی ما فقط تارهای ابرو رو از یک جهت یعنی از پایین به بالا رسم کردیم، ولی الان میخوایم از 2 جهت تارهای ابرو رو بکشیم. خوب نگاه کنید بچه‌ها، ابتدای کار مثل همون مدل قبلی هست، یعنی حالت عمودی شروع میکنیم و آروم آروم به تارهای ابرو شیب شدیدتری میدیم. حدوداً به این قسمت که رسیدیم شروع میکنیم یک سری هم از بالا به پایین تار ابرو رو میکشیم و در همدیگه اونها رو جوری محو میکنیم که خیلی به چشم نیاد و هر چقدر که لازم دونستید تیرگی رو بهش اضافه میکنید. منتها حواستون باشه که نحوه کشیدن خط هاتون باید شبیه سایه زدن باشه، یعنی ضربه های شلاقی و خیلی نرم و روون که تارهای ابرو رو طبیعی تر جلوه بده. خب حالا میخوایم یه ابرو بکشیم که قوس کمتری داره و کمی پهن‌تره و تارهای تقریباً نامنظم تری داره نسبت به اون دوتای بالایی. مثل قبل با یک سایه ملایم حالت ابرو رو مشخص میکنیم و بعد شروع میکنیم به کشیدن تارهای موی ابرو. دقت داشته باشید که
این خطوط نرمی که به عنوان تار موی ابرو میکشید حتما از اون بخش سایه خورده کمی بیرون بزنه. چه از پایین و چه از بالا یه مقدار بیرون زدگی حالت طبیعی تری به ابرو میده. به خصوص اگر که برای چهره مردونه بخواید ابرو طراحی کنید. حتی میتونید پایین ابرو رو با خطوط خیلی کمرنگی به این شکل چند تار نازک مو بکشید و حتی توی قسمت تاج ابرو. بعضی از ابروها هم بچه همطور که میدونید حالت پیوسته داره. ما اینجا یه اتود سریع از یک جفت ابروی پیوسته میزنیم و سعی میکنیم که اصولی که یاد گرفتیم رو روش پیاده بکنیم. با این تفاوت که بین دوتا ابرو هم تارهای خیلی نازک مو بسته به میزان پیوستگی ابرو میتونیم بکشیم و حالت پیوستگیش رو تشدید بکنیم. من جلسه آینده روش کشیدن چشم رو به صورت دقیق و اصولی براتون مرور میکنم و با همدیگه یاد میگیریم که چطور چشم رو طراحی بکنیم. بنابراین امروز فقط خیلی سریع حالت کلی چشم رو براتون اتود میزنم که شما فرم کلی رو بتونید ببینید. دوستای خوبم، ازتون میخوام که اگر تا اینجا همراه من بودید لایک کنید ویدیو رو و نظرتون رو برام کامنت کنید و اگر تا حالا توی کانال سابسکرایب نکردید حتما این کار رو انجام بدید تا بتونید ویدیوهای بعدی رو خیلی سریعتر و راحتتر ببینید. بچه ها، بعضی از مدادها یا گرافیت ها هستن که سر پهنی دارن. وقتی که شما از اونا استفاده میکنید خیلی راحت میتونید یک پهنا برای زیر کار یا زیر ابرو بذارید. خیلی سرعت کارتون شاید بالاتر بره. به هر شکلی که خواستید فرم ابرو رو میکشید و بعد با سر تیز مداد یا گرافیت شروع میکنید به کشیدن تارهای ابرو. بچه‌ها اگه موافق باشید این ابروی آخر رو یه خورده خشن‌تر و پرتر بکشیم.
باز هم فقط یه اشاره خیلی سریع و کلی به فرم چشم داریم و آموزش چشم رو موکول میکنیم به جلسه آینده. دوستای خوبم، ممنونم که با من و این کانال همراه هستید و ازتون میخوام که حتما نظرتون رو در مورد این آموزش برام بنویسید. تا جلسه بعد، لحظه هاتون پر از آرامش.